اگر سرنوشت بخواد تو رو زنده نگه داره، حتی وسط جهنم هم دووم میاری. این داستان واقعی مردیه که نه یک بار بلکه 2 بار از مرگ اتمی نجات پیدا کرد. تسوتومو یاماگوچی تنها انسانی که هر 2 بمباران هیروشیما و ناکازاکی رو با پوست و استخون تجربه کرد و زنده موند. سلام به همه، من امیر حسن هستم و اپیزود 3 ریلکست رو میبینید یا میشنوید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. اگر ویدیوهای من رو دوست داشتید لطفاً چنل من رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فشار بدید و اگر نظری دارید خوشحال میشم که در کامنت ها برام بنویسید. بریم با هم اپیزود 3 ریلکست رو بشنویم. تابستون سال 1945 ژاپن درگیر آخرین روزهای جنگ جهانی دوم بود. شهرها بمباران می شدن، مردم از ترس شبها تو پناهگاه می خوابیدن و امیدها روز به روز کمتر می شد. اما برای تسوتومو یاماگوچی جنگ هنوز ادامه داشت، نه در میدان نبرد بلکه پشت میز طراحی در شرکت میتسوبیشی و کارهای سنگینی که باید طراحی میکرد. او یه مهندس 29 ساله بود که برای مأموریتی کاری به هیروشیما فرستاده شده بود. صبح 6 آگوست در حالی که آسمون آبی و صاف بود، یاماگوچی قصد داشت با قطار به خونه‌اش در ناکازاکی برگرده. اما چیزی دید که هیچ انسانی نباید ببینه. ساعت 8:15 صبح هواپیمای آمریکایی انولوگی بمب اتمی به نام لیتل بوی رو بر فراز هیروشیما رها کرد. در کمتر از چند ثانیه شهری پر از زندگی به ویرانی از آتش و خاکستر تبدیل شد. یاماگوچی تنها 3 کیلومتر از مرکز انفجار فاصله داشت. نور سفید و بیرحمی اطرافش رو روشن کرده بود. گرمای موج انفجار پوست صورت و بازوی چپش رو سوزونده بود. گوشهاش از شدت صدا کر شده بود، به زمین خورده بود و نیمه بیهوش بود، ولی هنوز نفس میکشید. با بدنی نیمه سوخته و چشمایی پر از دود و خون خودش رو به یک پناهگاه رسوند و شب رو اونجا گذروند. فردا در حالی که شهر هنوز میسوخت موفق شد سوار یک قطار بشه و به سمت ناگازاکی پیش خانواده‌اش حرکت کنه. وقتی یاماگوچی به ناگازاکی رسید، همکاراش فکر میکردن دچار توهم شده. داستان نور کور کننده، انفجار بی صدا و شهری که در عرض چند ثانیه نابود شد به نظرشون مثل یک کابوس می بود. اما یاماگوچی اصرار داشت که بگه هیروشیما دیگه وجود نداره. صبح 9 آگوست، تنها 3 روز بعد از هیروشیما، یاماگوچی با بانداژ و بدنی زخمی به محل کار رفت. توی دفتر مدیریت بود و داشت اتفاقات هیروشیما رو برای رئیسش تعریف می‌کرد که دومین بمب اتمی تاریخ منفجر شد. این بار هواپیمای آمریکایی بوکسکار بمب فتمن رو روی ناگازاکی انداخت. انفجاری حتی قوی‌تر از هیروشیما که بیش از 75,000 نفر رو به کام مرگ کشوند. ولی یاماگوچی دوباره زنده موند. اون درون یه ساختمون بتونی بود. شیشه ها شکسته بودن، دیوارها لرزیده بودن، اما سازه مقاوم نجاتش داده بود.
این بار همسر و پسر خردسالش هم نجات پیدا کرده بودن و این یعنی اون و خانواده‌اش از 2 انفجار اتمی جون سالم به در برده بودن. بعد از پایان جنگ جهانی دوم یاماگوچی به زندگی عادیش برگشت. تو ظاهر مثل بقیه کار میکرد، نفس میکشید، زندگی میکرد، ولی روحش همیشه زخمی بود. اثرات تشعشعات خیلی اذیتش میکرد. فرزند دومش با مشکلات سلامتی متولد شده بود و خاطره اون نور سفید مرگبار هر شب به خوابش میومد. مدتها سکوت کرد. مثل بسیاری از بازماندگان جنگ جهانی، جامعه ژاپن هم اون رو نادیده گرفته بود. ولی بالاخره در دهه‌های بعد وقتی که سنش زیاد شده بود، تصمیم گرفت صدای میلیون‌ها قربانی بی صدا باشه. یاماگوچی تبدیل شده بود به یک فعال صلح. بارها در مصاحبه‌ها و کنفرانس‌های جهانی شرکت می‌کرد، به سازمان ملل می‌رفت و درباره وحشت سلاح‌های اتمی شهادت می‌داد. یاماگوچی می‌گفت بمب اتمی به اسم دشمن نمیزنه. فرقی نداره ژاپنی باشه یا آمریکایی. اگه بمب بیفته انسانه که میمیره. در سال 2009 دولت ژاپن به طور رسمی تایید کرد که تسوتومو یاماگوچی تنها انسانی بوده که تو کل تاریخ از هر 2 بمباران اتمی زنده مونده و این رکورد نه افتخارآمیز بود نه حسادت برانگیز، بلکه یادآوری بود از اینکه بشریت چقدر به نابودی خودش نزدیکتر شد. تسوتومو تو سال 2010 تو سن 93 سالگی درگذشت، اما داستانش هنوز زنده است، نه فقط به عنوان یک بازمانده بلکه به عنوان یک هشدار، چون کسی که 2 بار از جهنم عبور کرده بهتر از هر کسی میتونه به ما بگه که صلح چقدر با ارزشه. مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. اگه این داستان برات تکون دهنده بود لطفاً همین الان ویدیو رو لایک کن. اگه فکر میکنی باید بیشتر درباره این اتفاقات بدونی نظرت رو برام بنویس و اگه دوست داری داستان‌های باور نکردنی واقعی بیشتری ببینی کانال ریلکست رو سابسکرایب کن و اون زنگوله رو بزن که هیچ کدوم از ویدیوها رو از دست ندی. تا داستان واقعی بعدی مراقب احوالتون باشین، چون زندگی گاهی از هر افسانه‌ای عجیب.